امروز میخوام راهنمای خرید سیستم برای کارهای گرافیکی، انیمیشن، جلوه‌های ویژه و کار با بلندر رو توی این ویدیو بهتون بگم. از رده ارزون تا اقتصادی و همینطور رده بالا. همین اول کار بهتون بگم که همه چیز بستگی به کاربری شما داره. مشخصات سیستم من اینه. مادربردم Asus Prime X570P، پردازنده AMD Ryzen 9 3900X. قابل توجه کسانی که میگن رایزن داغ میکنه، خوب نیست اینا، من الان سالهاست دارم از AMD استفاده میکنم و کاملا راضیم. کلی هم باش پروژه و کلیپ و چیزای خفن درست کردم. کارت گرافیک Asus RTX 2060 سوپر 8 گیگابایت، دو تا رم 16 گیگ 3200 دارم، 512 گیگ SSD و 4 گیگ هم هارد HDD. این خنک کننده ای هم که می‌بینید دیپکول مدل LE500 و پاورم هم 750 گلد. خب من با این کامپیوتر این کلیپ ها رو ساختم. میخوام بهتون بگم که لزوما لازم نیست برای خرید سیستم بریم اون اولی رو خریداری کنیم. همه چی بستگی به کار و فعالیت هنری شما داره. اگه میخواین که توی حوزه CGI کارهای تبلیغاتی، نمایش محصولات و انیمیشن انجام بدین، جلوتر قطعاتی رو بهتون معرفی میکنم. سیستم میان رده یا اقتصادی هم کفایت میکنه، ولی اگه کارهای خیلی سنگین گرافیکی و رندر میخواید انجام بدید، مثلا یک صحنه شلوغ بلوغ شما در نظر بگیرید که کلی آبجکت و پلیگون های زیاد داشته باشه، انفجار داشته باشیم، انواع شبیه سازی های مختلف، دود و آتش باشه، سیالات باشه و چند تا انیمیشن کاراکتر باشه که بخواد فیزیک پیچیده ای رو به ما ارائه بده و رندر طولانی تر و با تایم بالاتری رو بخواد برامون بندازه که حالا خیلی جا میبینی کرش میده، انجام نمیشه و اصلا رم سیستم و گرافیک پر میشه. خب توی این موارد قطعا من بهتون سیستم بالا رده رو پیشنهاد میکنم. خب بچه‌ها میخواید یادداشت کنید، اسکرین شات بگیرید، هرچی از سیستم ارزون، از قطعات ارزون من شروع میکنم. هرچند که برای کلا کار حرفه‌ای بخوایم توی این حوزه CGI VFX، این جلوه‌های ویژه، کار سنگین میخوایم با بلندر انجام بدید، سیستم رده پایین ارزون رو پیشنهاد نمی‌کنم. دیگه حداقل از میان رده، یعنی پیشنهاد اقتصادی، سیستم اقتصادی به بالا شما حساب کنید دیگه برای کار VFX. اما اینجا میتونم به AMD Ryzen سری 5، اگه به پردازنده رایزن علاقه‌مند هستید میتونید این 5600X پردازنده تری رو توی این تاریخ با این قیمتی که داره میتونم بهتون پیشنهاد بدم. اینجا مشخصات رو نوشته که حافظه کش 32 مگابایت LTE داره و فرکانس بوستش حداکثری تا 460 گیگاهرتز انجام میشه، 6 هسته‌ای و معماری پردازندش هم زنتیریه. و اگرم به اینتل علاقه‌مند هستید میتونم کورای 5 12400F که توی این تاریخ با قیمت 11 تومن هست، این رو هم میتونم بهتون پیشنهاد بدم. اینجا هم مشخصاتش زده، همه ویژگی‌هاش هم اینجا براتون نمایش داده. توی رده ارزون این خیلی خوب هست. برای کارت گرافیک هم حالا توی رده پایین در نظر بگیریم، میتونم GeForce RTX 3050 رو بهتون پیشنهاد بدم که 8 گیگه. با این قیمت دیگه حداقل کارت گرافیکی که میشه تهیه کرد برای کار با بلندر، مدل سازی، انیمیشن متریال، CGI میتونید باش کار کنید. مثلا برای ساخته یه همچین صحنه‌ای به راحتی با همین مشخصاتی که بهتون گفتم کاملا قابل اجراست. خب اصل کار که پردازنده کارت گرافیکی که اکثرا میپرسم، ولی خب مادربردم بخوام بهتون پیشنهاد بدم، این دوتا مدل رو براتون عکسشون میذارم، میتونید اینها رو تهیه کنید. خب بریم توی میان رده که باز کلی مدل‌های مختلف هستا، ولی خب مثلا رایزن 7700X اینو میتونم بهتون پیشنهاد بدم با قیمت الان 18600 اینجا گذاشته. باز مدل‌های دیگر رو میتونید سرچ کنید، میتونید از هوش مصنوعی بپرسید که متناسب با کار گرافیک، کار جلوه‌های ویژه، کار بلندر، باز میتونه چند تا مدل رو پیشنهاد بده. ولی خب اگه باز بودجه بذارید و مدل‌های بهتری رو میتونید نسبت به این تهیه کنید، مثلا بین 20 تومن تا 30 تومن برای پردازنده اختصاص بدین برای میان رده. مثلا AMD Ryzen 7 5800X3D این رو تهیه کنید، بسیار بهتره. اما برای اینتل هم کورای 7 12700K یا کورای 7 13700K رو میتونم بهتون پیشنهاد بدم. اینجا هم مشخصات رو زده. باز میگم
بیشتر هزینه کنید و اون سری که بهتون گفتم رو تهیه کنید. خب دیگه قیمت هم انقدر رفته بالا که ببین الان این طبق چیزی که من تحقیق کردم، حالا برای اقتصادی و میان رده، میشه به انویدیا RTX 4070 12 گیگابایتش یا همین مدلی که اینجا زده، میتونم بهش اشاره کنم که با این قیمت در حال حاضر وجود داره. بذار بیام پایین ببینم دیگه چه مدل اینجا هست. ولی خب طبق چیزی که من برای کار گرافیک هم سرچ کردم، این رو تونستم به دست بیارم. و کارت گرافیک AMD میخواید RX 7700 XT 12 گیگ، این هم میتونم بهتون پیشنهاد بدم. برای مادربرد هم 2 تا براتون میذارم، عکس مشخصاتش رو این رو یادداشت کنید. و برای رم هم رم پیشنهادی که پیشنهاد میشه 32 گیگابایت و یا بهتر این که 64 گیگابایت رمتون باشه. اما بریم برای رد بالا. برای پردازنده رایزن 9 7950 X3D که بسیار برای کار گرافیکی، برای کار رندر، خودتون برید مشخصاتشو و توضیحاتش توی سایت اختصاصیش هم بخونید، زده که برای اصلا کلا کار رندر و کار گرافیکی طراحی و تولید شده و بسیار مناسبه که الان تو همین تاریخ با همین قیمت اینجا زده. و برای اینتل هم کورای 9 14900K، این هم برای کار گرافیکی. برای کار گیمینگ هم خیلی خوبه. حالا بچه‌ای که خیلی از بچه‌ها با بلندر کار میکنن، طراحی کاراکتر میخوان بزنن برای گیم، حالا با یونیتی کار میکنن یا با آنریل انجین، اینها برای ساخت بازی، چون با بلندر خب هم میشه اون حالت سینماتیکش CGI رو درست کرد و همین که طراحی کاراکترش و بعد اینکه انتقال شدیم به آنریل انجین برای سیستم موتور بازی. اینها در نظر داشته باشید که اینا که دارم میگم برای حوزه گیم و ساخت بازی هم بسیار اوکی است، همینطور طراحی گرافیکی و کار جلوه های بصری. بچه مدل خفن‌تر کارت گرافیک هم بخوام بهتون بگم، خب قاعدتا 5090 اینجا داریم با یه همچین قیمت بسیار بالایی و همینطور کارت گرافیک ایسوس باز اینجا این مدل از 5090 داریم که با این قیمت 700 تومن اینجا برامون زده. اینم دیگه قول کارت گرافیک. گفتم رمتونم 64، حالا برای بالا رده 60 دیگه 64 تا 128 گیگابایت DDR5 قطعا مناسب کارتون خواهد بود. چیزی که اینجا وجود داره و نکته‌ای که باید بهتون بگم، مثلا توی سکانس هیولایی که توی شهر هست از زیر زمین میاد بالا، خب ما اینجا تخریب سنگو داریم، دودو داریم و انیمیشن کاراکتر رو داریم. خب یک صحنه پیچیده حساب میشه و ممکنه که توی اون سیستمای پایین رده جوابگو نباشه، حالا میان رده به بالا اوکی هست. ولی خب چیزی که وجود داره اینه که ما نمیام توی یک صحنه که کلی آبجکت هست، حالا میخواد انفجار باشه، تخریب اجسام باشه، فیزیک پیچیده‌ای داشته باشه و چند تا اصلا کاراکتر باشه که انیمیشن داشته باشه، خب ما نمیایم قاعدتا همه رو یک جا رندر بگیریم، یک جا خروجیشو بگیریم. همه اینا رو میتونیم بیایم، ببین تکنیک داره، ترفند داره که من توی دوره جلوه ویژه اینا رو کامل گفتم. شما مثلا چند تا المان داره توی صحنه‌تون، میتونید انفجار رو جدا خروجش رو بگیرید، کاراکتر اون انیمیشن کاراکتر رو باز توی یک لایه جدا خروجش رو بگیرید. ببین صحنه مثلا یه فیلمبرداری کردین، فوتیج خب هست دیگه، ثابته اونجا، ثابته که یعنی ترکینگش رو انجام دادید. خب یه چیزی که میتونم به یک نقطه امن تشبیهش کنم، خب که بازم میگم همه اینا رو ما خروجیش رو یک جا نمیگیریم. مثلا من همون برای حالا یه چند تا ویدیو اینجا براتون بذارم، خب من نیومدم همه اینا رو یک جا رندرشو بگیرم. خب مثلا انفجار یه صحنه رو جدا گرفتم، انیمیشن رو جدا گرفتم توی فولدر دیگه، بعد همه اینا رو آوردم توی افتر افکت و لایه لایه طبقه بندی کردم و که بهش میگیم کامپوزیت. ببین اینجوری ما میتونیم بهینه‌تر کارمون رو انجام بدیم. یه سری قواعد داره، یه سری برنامه‌ریزی داره، یه سری نکات داره که اونا رو رعایت کنیم میتونیم خیلی از صحنه‌های CGI که دارید توی کلیپ ها سینما اینا رو میبینید رو
با تمرکز لازم، با خلاقیت خودتون درست کنید. حالا امروز هم که هوش مصنوعی اومده، یه سری کارا رو اون انجام میده. توی یه ویدیوی دیگه من راجع به AI هوش مصنوعی براتون میذارم که آیا در نهایت هوش مصنوعی میتونه جایگزین کار یک هنرمند رو، یعنی کلا کار یک هنرمند رو انجام بده یا نه فقط صرفا به عنوان یک دستیار بهش نگاه کنیم. توی ویدیوی مجزای دیگه من به این اشاره میکنم. یه چند تا ویدیو دیگه هم خب باید راجع به موضوعات مختلف بگم که همینجا خیالتون رو راحت کنم. در حال حاضر نه، ما نشونه‌ای نمیبینیم از کمپانی‌ها، سازمان‌ها که بخوان رسما و علنا کاری که یک هنرمند داره طراحی میکنه، سی جی انجام میده، کامل کنار گذاشته باشه و همه کارا رو هوش مصنوعی انجام بدن. نه، هوش مصنوعی رو فعلا به عنوان یک دستیار بسیار کاربردی بهش نگاه کنید، چون خیلی جاها یه سری باگ ها داره. وقتی سکانس پلان عوض میشه، مثلا شما فرض کنید که یک کاراکتری رو، یک کاراکتر انسان رو میخوایم روش هوش مصنوعی رو انجام بدیم. خب ما میخوایم که لباسش رو عوض کنیم، مثلا یه لباس گلگلی بندازیم روش، خب یه لباس خاص زمان قدیم مثلا میخوایم بندازیم روش که یک رنگ و لعابی داره، یه سری طرح برجستگی روی لباسش اصلا هست. خب این شات که عوض بشه جابجا میشه، مثلا اون طرح‌هایی که روی پیرنش هست، روی لباسش هست، حالا میتونه مثلا برای زمان قدیم باشه، آینده باشه، زمان حال باشه، این یک سری جابجایی‌هایی انجام میشه که کار رو تمیز در نمیاره. ببین خوبی که ما توی نرم افزار انجام میدیم اینه که کنترل لازم رو روی آبجکت داریم، ولی توی هوش مصنوعی کنترل خاصی نیست و شما باید یه سری متن رو براش بنویسی، باید صبر کنی که حالا اول اینم بگم که رایگان نیستن که تا یه جاییش رایگان انجام میشه و بعد اشتراکی میشه، حالا ماهانه، 6 ماهه، 1 ساله. خب متن رو میدی و اون برات انجام میده. حالا این یک جای باگی داشته باشه، شما باید دوباره از اول متن رو اصلاح کنی و دوباره وایسی که اون رو برات انجام میده، اون پروسه‌ای که داره رندرش رو میگیره برات و به هر حال انجام میده. که خب من اینو توی ویدیوی مختص خودش توضیح میدم کامل. خب اینم از مشخصاتی که میتونستم بهتون بگم و توی کامنت ها برام بنویسید که توی همین حوزه توی چه موضوعی دیگه براتون ویدیو درست کنم و راهنماییتون کنم و همینطور برای خرید لپتاپ و اینکه از ویندوز استفاده کنم یا مک. خب همین اول کار بهتون میگم که قطعا ویندوز، ولی خب باز این دلیل نمیشه که از مک هم نشه استفاده کرد، میشه استفاده کرد. اون هم میتونم توی ویدیوی جداگونه بهتون توضیح بدم. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید، مراقب خودتون باشید و تا یه ویدیو دیگه میبینمتون.